شروع این سوره مبارکه به تسبیح برای آن است که ساحت این قصه را از هرچه بوی مادیت میدهد منزه کند. اسمای حسنای الهی سند افعال الهی اند. اگر ذات اقدس اله از گناه کسی میبخشد چون قهار است و اگر کسی را کیفر میدهد چون قهار است، منتقم است و مانند هر اسمی از اسمای حسنای الهی سند کار معین است. این که در پایان هر آیه اسمای خاصی ذکر می شود برای آن است که این اسمای حسنای ذیل آیه سند محتوا و مضمون خود اون آیه است. اگر آیه درباره آگاهی خدای سبحان از نهان و آشکار انسان سخن گفت، در آخر آیه انه بکل شیء علیم و مانند اون مطرح است و همچنین درباره قدرت به سایر اسما. این اختصاصی به پایان آیه ندارد، در پایان سوره همینطور است یا آغاز سوره همینطور است یا آغاز آیه همینطور است. گاهی آغاز آیه به اسمی از اسمای حسنای الهی شروع می شود که این آغاز عهده‌دار تبیین محتوای اون آیه است. پس بین این امور چهارگانه فرقی نیست، یعنی یا اول سوره یا آخر سوره، یا اول آیه یا آخر آیه اسمی از اسمای حسنای الهی ذکر می شود که عهده‌دار معارف اون سوره یا اون آیه است. در سوره هایی که بوی تجسم و مادیت و امثال ذالک میدهد، اون سوره مصدر به تسبیح است، یا به فعل ماضی یا به فعل مضارع یا به امر یا به مصدر یا اسم مصدر. اگر سبح هست، اگر یسبح هست، اگر سبح هست، اگر سبحان است، اگر یسبح هست، برای آن است که نیاز ذات اقدس اله را به مسائل مادی و مالی و مانند آن منزه کند. در سوره مبارکه حدید و مانند آن که سخن از قرض الحسنه به خداست، در سوره حدید آیه 18 به این صورت است: ان المصدقین و المصدقات و اقرضوا الله قرضا حسنا. و همچنین در بعضی از سور دیگر دارد من ذا الذی یقرض الله قرضا حسنا. اون سوره هایی که در اثنای او از قرض الحسنه سخن به میون می آید، اون سوره ها مصدر به تسبیح است. از اول می فرماید خدا منزه از هر نقص و مبرای از هر عیب است، بعد در اثنا قرض الحسنه را ذکر می کند. این برای آن است که ثابت کند اگر قرض الحسنه است، ذات اقدس اله روی نیاز قرض نمی گیرد. اونگاه بیان نورانی هست امیرالمؤمنین سلام الله علیه در نهج البلاغه که دارد استنصرکم و له جنود السماوات و الارض و استغرضکم و له ملک السماوات و الارض. فرمود از شما کمک خواست، فرمود ان تنصروا الله ینصرکم، در حالی که سراسر عالم سپاه و ستاد الهی است. استنصرکم و له جنود السماوات و الارض. و از شما قرض الحسنه خواست و استغرضکم و له ملک السماوات و الارض. اونگاه نتیجه گیری میکند در همون خطبه، فرمود لم یستنصرکم من ذل و لم یستغرضکم من قل. نه روی ذلت از شما یاری خواست، نه روی قلت از شما قرض الحسنه خواست،
روی قل و قلت و نداری و کمداری قرض الحسنه نخواست، روی ذلت و نیاز از شما کمک نخواست، برای اینکه سراسر عالم ستاد او هستند و سراسر عالم ملک او هستند. این که در اول سوره مبارکه حدید یا سایر سوری که بحث قرض الحسنه مطرح است اول تسبیح را ذکر می‌کند، برای تبیین این نکته است که او غنی محض است، نیازی به چیزی ندارد. مستحضرید که منظور از این قرض الحسنه مسائل وامی نیست. نماز قرض الحسنه است، روزه قرض الحسنه است، در صبح قرض الحسنه است، قرض الحسنه هم قرض الحسنه است. قرض الحسنه به اصطلاح آیات قرآنی غیر از مسائل مالی است. به هر تقدیر اون چی که در سوره اسراء آمده است، برای اینکه مبادا خدای ناکرده کسی خیال کند اسراء برای آن است که ذات مقدس پیغمبر صلی الله علیه وسلم خدای سبحان را ببیند، خدا با چشم دیده بشود، از این اوهام و خیالات راه پیدا نکند، از اول این کلمه مبارک سبحان را یاد کرد. اون سبحان الذی، مطلب